ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموتى وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله ولكن أكثرهم يجهلون. و اگر فرشتگان را بر آنها نازل می کردیم و مردگان با آنها سخن می گفتند و همه چیز را در برابرشان گرد می آوردیم، هرگز ایمان نمی آورند مگر آنکه خدا بخواهد، ولی بیشترشان نمی دانند. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا ولو شاء ربك ما فعلوه فذرهم وما يفترون. و این چنین برای هر پیامبری دشمنی از شیاطین انس و جن قرار دادیم که سخنان فریبنده و بی اساس به یکدیگر القا می کردند و اگر پروردگارت می خواست چنین نمی کردند، پس آنها را با تهمت و دروغ هایشان واگذار. ولتصغى إليه أفئدة الذين لا يؤمنون بالآخرة وليرضوه وليقترفوا ما هم مقترفون. و تا دلهای کسانی که به آخرت ایمان ندارند به آن متمایل گردد و به آن خوشنود شوند و هر گناهی که بخواهند انجام دهند. أفغير الله أبتغي حكما وهو الذي أنزل إليكم الكتاب مفصلا والذين آتيناهم الكتاب يعلمون أنه منزل من ربك بالحق فلا تكونن من الممترین. ای پیامبر بگو آیا غیر خدا را بداوری طلب کنم و حال آنکه او کسی است که این کتاب روشن به سوی شما نازل کرده است و کسانی که به آنها کتاب آسمانی داده ایم میدانند که این قرآن به حق از سوی پروردگارت نازل شده است، بنابراین هرگز از تردید کنندگان مباش. وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم. و کلام پروردگار تو با صدق و عدل به انجام رسید، هیچ کس نمیتواند کلمات او را دیگرگون سازد و او شنوای داناست. وَإِن تُطِعْ أَكْثَرَ مَن فِي الْأَرْضِ يُضِلُّوكَ عَن سَبِيلِ اللَّهِ إِن يَتَّبِعُونَ إِلَّا الظَّنَّ وَإِنْ هُمْ إِلَّا يَخْرُصُونَ. و اگر از بیشتر کسانی که در روی زمین هستند اطاعت کنی، تو را از راه خدا گمراه می کنند، زیرا آنها جز از گمان پیروی نمی کنند و جز به دروغ سخن نمی گویند. إن ربك هو أعلم من يضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. به راستی پروردگارت به کسانی که از راه او گمراه می شوند آگاه تر است
و او به هدایت یافتگان نیز آگاه تر است. فكلوا مما ذكر اسم الله عليه إن كنتم بآياته مؤمنين. پس اگر به آیات او ایمان دارید از آنچه نام خدا بر آن برده شده بخورید. وما لكم ألا تأكلوا مما ذكر اسم الله عليه وقد فصل لكم ما حرم عليكم إلا ما اضطررتم إليه وإن كثيرا ليضلون بأهوائهم بغير علم إن ربك هو أعلم بالمعتدين. و چرا از چیزهایی که هنگام ذبح نام خدا بر آن برده شده نمیخورید، حال آنکه خداوند آنچه را بر شما حرام کرده به روشنی بیان نموده است، مگر اینکه ناچار باشید. و همانا بسیاری از مردم به خاطر هوا و هوس و بیدانشی دیگران را گمراه می کنند. بیگمان پروردگارت به حال تجاوزکاران داناتر است. وذروا ظاهر الإثم وباطنه إن الذين يكسبون الإثم سيجزون بما كانوا يقترفون. و گناه آشکار و پنهان را رها کنید، همانا آنان که مرتکب گناه میشوند به زودی در برابر آنچه مرتکب میشوند مجازات خواهند شد. ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه وإنه لفسق وإن الشياطين ليوحون إلى أوليائهم ليجادلوكم وإن أطعتموهم إنكم لمشركون. و از آنچه هنگام ذبح نام خدا بر آن برده نشده نخورید و همانا این عمل نافرمانی و گناه است و به راستی شیاطین به دوستان خود القا می کنند تا با شما مجادله کنند و اگر از آنها اطاعت کنید بیگمان مشرک خواهید بود. أَوَمَنْ كَانَ مَيْتًا فَأَحْيَيْنَاهُ وَجَعَلْنَا لَهُ نُورًا يَمْشِي بِهِ فِي النَّاسِ كَمَنْ مَثَلُهُ فِي الظُّلُمَاتِ لَيْسَ بِخَارِجٍ مِنْهَا كذلك زين للكافرين ما كانوا يعملون. آیا کسی که با کفر مرده بود پس با هدایت او را زنده کردیم و نوری برایش قرار دادیم که با آن در میان مردم راه می رود همانند کسی است که در تاریکی ها باشد و از آن خارج نگردد؟ این چنین برای کافران آنچه که انجام میدادند آراسته شده است. وكذلك جعلنا في كل قرية أكابر مجرميها ليمكروا فيها وما يمكرون إلا بأنفسهم وما يشعرون. و این گونه در هر شهر و دیاری بزرگان گناهکارانشان را قرار دادیم تا در آن نیرنگ کنند ولی نمیدانند که جز با خودشان مکر نمی‌ورزند. وَإِذَا جَاءَتْهُمْ آيَةٌ قَالُوا لَن نُّؤْمِنَ حَتَّى نُؤْتَى مِثْلَ مَا أُوتِيَ رُسُلُ الله أعلم حيث يجعل رسالته سيصيب الذين أجرموا صغار عند الله وعذاب
شدید وعذاب شدید بما كانوا یمکرون. و چون نشانه ای برای آنها بیاید میگویند ما هرگز ایمان نمی آوریم مگر اینکه همانند آنچه به پیامبران خدا داده شده به ما هم داده شود. خداوند آگاه تر است که رسالت خیش را کجا قرار دهد. به زودی به کسانی که مرتکب گناه شدند به سزای مکری که می‌ورزیدند از جانب خدا خواری و عذاب سختی خواهد رسید. فمن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام ومن يرد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا يؤمنون. پس هر کس را که خدا بخواهد هدایت کند سینه اش را برای قبول اسلام می گشاید و هر کس را که بخواهد گمراه کند سینه اش را چنان تنگ می کند که گویا به آسمان بالا می رود. این چنین خداوند پلیدی را بر کسانی که ایمان نمی آورند قرار می دهد. و هذا صراط ربک مستقیما قد فصلنا الآیات لقوم یذکرون. و این راه مستقیم پروردگار توست، به تحقیق ما آیات خود را برای گروهی که پند میگیرند بیان کردیم. لهم دار السلام عند ربهم وهو وليهم بما كانوا يعملون. برای آنها در بهشت سرای آرامش و سلامتی نزد پروردگارشان خواهد بود و او ولی و دوستدار آنهاست به خاطر اعمال پسندیده ای که انجام میدادند. و یوم یحشرهم جمیعا یا معشر الجن قد استكثرتم من الانس وقال أولياؤهم من الإنس ربنا استمتع بعضنا ببعض وبلغنا أجلنا الذي أجلت لنا قال النار مثواكم خالدين فيها إلا ما شاء الله إن ربك حكيم عليم. روزی که خداوند همه آنها را گرد آورد و می‌فرماید ای گروه جن، شما افراد زیادی از انسانها را گمراه کردید و دوستان آنها از آدمیان میگویند پروردگارا، هر یک از ما دو گروه از یکدیگر بهره‌مند شدیم و به آن مدتی که برای ما مقرر داشته بودی رسیدیم. خداوند میفرماید آتش جایگاه شماست، جاودانه در آن خواهید ماند مگر آنچه خدا بخواهد. بیگمان پروردگار تو حکیم و داناست. وكذلك نولي بعض الظالمين بعضا بما كانوا يكسبون. و این چنین بعضی از ستمگران را به کیفر آنچه انجام میدادند به بعض دیگر وامی گذاریم. یا معشر الجن والانس ألم يأتكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي وينذرونكم لقاء
يومكم هذا قالوا شهدنا على أنفسنا وغرتهم الحياة الدنيا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرین. ای گروه جن و انس، آیا پیامبرانی از شما به سوی شما نیامدند که آیات مرا برایتان بخوانند و شما را از ملاقات این روزتان هشدار دهند؟ گویند بر خودمان گواهی می دهیم و زندگی دنیا آنها را فریب داد و بر زیان خودشان گواهی دهند که کافر بودند. ذلك أن لم يكن ربك مهلك القرى بظلم وأهلها غافلون. این بدان سبب است که پروردگارت هیچگاه شهرها را در حالی که مردمش غافل و بیخبر باشند به ستم هلاک نمی کند. ولكل درجات مما عملوا وما ربك بغافل عما يعملون. برای هر یک در برابر آنچه انجام داده اند درجاتی است و پروردگارت از آنچه انجام میدهند غافل نیست. وربك الغني ذو الرحمة إن يشأ يذهبكم ويستخلف من بعدكم ما يشاء كما أنشأكم من ذرية قوم آخرين. و پروردگارت بی نیاز و صاحب رحمت بیکران است. اگر بخواهد شما را میبرد و پس از شما هر کس را بخواهد جانشین می کند، چنان که شما را از نسل گروهی دیگر به وجود آورد. انما توعدون لآت وما انتم بمعجزین. مسلما آنچه به شما وعده داده می شود خواهد آمد و شما نمی توانید خدا را ناتوان سازید و از کیفر الهی فرار کنید. قل یا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل فسوف تعلمون من تكون له عاقبة الدار إنه لا يفلح الظالمون. بگو ای قوم من، به شیوه خود عمل کنید همانا من نیز به شیوه خود عمل می کنم، اما به زودی خواهید دانست که چه کسی سرانجام نیک خواهد داشت. به تحقیق ستمکاران رستگار نخواهند شد. وجعلوا لله مما ذرأ من الحرث والأنعام نصيبا فقالوا هذا لله بزعمهم وهذا لشركائنا فما كان لشركائهم فلا يصل إلى الله وما كان لله فهو يصل إلى شركائهم ساء ما يحكمون. و مشرکان از آنچه خداوند از زراعت و 4 پایان آفریده است بهره ای برای او قرار دادند و به گمان خود گفتند این برای خداست و این هم برای شریکان ماست، پس آنچه از آن شریکانشان بود به خدا نمی رسید و آنچه از آن خدا بود به شریکانشان می رسید. چه بد حکم می کنند.
وكذلك زين لكثير من المشركين قتل أولادهم شركاؤهم ليردوهم وليلبسوا عليهم دينهم ولو شاء الله ما فعلوه فذرهم وما يفترون. و این چنین شریکانشان برای بسیاری از مشرکان کشتن فرزندانشان را آراست جلوه دادند تا هلاکشان کنند و آیینشان را بر آنان مشتبه سازند و اگر خدا می‌خواست چنین نمی‌کردند، پس آنها را با تهمت‌هایشان واگذار. وقالوا هذه أنعام وحرث حجر لا يطعمها إلا من نشاء بزعمهم وأنعام حرمت ظهورها وأنعام لا يذكرون اسم الله عليها افتراء عليه سيجزيهم بما كانوا يفترون. و گفتند این 4 پایان و کشتزارها برای همه ممنوع است مگر کسانی که ما بخواهیم، به گمان آنان نباید از آن بخورد. و 4 پایانی دیگر است که سوار شدن بر پشت آنها حرام است. و نیز 4 پایانی دیگر است که هنگام ذبح نام خدا را بر آن نمی بردند و با این کارشان به خدا دروغ می بستند و خداوند به زودی کیفر افتراهایشان را خواهد داد. وقالوا ما في بطون هذه الأنعام خالصة لذكورنا ومحرم على أزواجنا وإن يكن ميتة فهم فيه شركاء سيجزيهم وصفهم إنه حكيم عليم. و گفتند آنچه در شکم این 4 پایان است مخصوص مردان ماست و بر همسرانمان حرام است و اگر مرده باشد پس همگی در آن شریکند. به زودی خداوند کیفر این توصیف آنها را می‌دهد، بیگمان او حکیم داناست. قد خسر الذين قتلوا أولادهم سفها بغير علم وحرموا ما رزقهم الله افتراء على الله قد ضلوا وما كانوا مهتدين. مسلماً زیان کردند آنها که فرزندان خود را به نادانی کشتند و از روی افترا بر خداوند آنچه را خدا روزیشان نموده بود بر خود تحریم کردند. به تحقیق آنها گمراه شدند و راه هدایت را نیافته بودند. وهو الذي أنشأ جنات معروشات وغير معروشات والنخل والزرع مختلفا أكله والزيتون والرمان متشابها وغير متشابه كلوا من ثمره إذا أثمر وآتوا حقه يوم حصاده ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. و اوست که باغ‌هایی دار بست و بیدار بست و درخت خرما و کشتزار با میوه‌های گوناگون و زیتون و انار را شبیه و بیشباهت پدید آورد. از میوه آن به هنگامی که رسید بخورید
و حق آن را در روز دروش بپردازید و اسراف نکنید، بیگمان او اسراف کنندگان را دوست ندارد. ومن الأنعام حمولة وفرشا كلوا مما رزقكم الله ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. و نیز از 4 پایان حیوانات باربر و حیوانات کوچک که توان حمل بار ندارند آفرید. از آنچه خدا به شما روزی داده است بخورید و از گامهای شیطان پیروی مکنید، بیگمان او دشمن آشکار شماست. 8 أزواج من الضأن 2 ومن المعز 2 قل الذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين نبئوني بعلم إن كنتم صادقين. 8 جفت از 4 پایان آفرید، از میش 1 جفت و از بز 1 جفت. بگو آیا خداوند 2 نر را حرام کرده است یا 2 ماده را، یا آنچه که در رحمهای این 2 ماده در بر دارد؟ اگر راست میگویید از روی علم به من خبر دهید. ومن الإبل 2 ومن البقر 2 قل الذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين أم كنتم شهداء إذ وصاكم الله بهذا فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا ليضل الناس بغير علم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. و از شتر 1 جفت و از گاو 1 جفت. بگو آیا 2 نر را حرام کرده است یا 2 ماده را، یا آنچه که در رحمهای این 2 ماده در بر دارد؟ آیا هنگامی که خداوند شما را به تحریم آن توصیه کرد حاضر و گواه بودید؟ پس چه کسی ستمکارتر است از آن کس که بر خدا دروغ بندد تا مردم را از روی نادانی گمراه سازد؟ مسلما خداوند گروه ستمکاران را هدایت نمی کند. قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا أو لحم خنزير فإنه رجس أو فسقا أهل لغير الله به فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن ربك غفور رحیم. بگو در آنچه بر من وحی شده است چیز حرامی را که خوردن آن بر خورنده ای حرام باشد نمییابم، به جز این که مردار باشد یا خون ریخته شده یا گوشت خوک که پلید است، یا حیوانی که در کشتنش نافرمانی خدا شده هنگام ذبح نام غیر خدا بر آن برده شده باشد. اما کسی که به خوردن آنها ناچار گردد بی آنکه خواهان لذت آن باشد و یا زیاد روی و تجاوز کند گناهی بر وی نیست،
بیگمان پروردگارت آمرزنده مهربان است. وعلى الذين هادوا حرمنا كل ذي ظفر ومن البقر والغنم حرمنا عليهم شحومهما إلا ما حملت ظهورهما أو الحوايا أو ما اختلط بعظم ذلك جزيناهم ببغيهم وإنا لصادقون. و بر یهودیان هر حیوان ناخندار را حرام کردیم و از گاو و گوسفند پیه آن دو را بر آنها حرام ساختیم مگر آنچه که بر پشت آنها قرار دارد و یا در لابلای روده ها یا آنچه به استخوان آمیخته است. این را به سبب سرکشی و ستمی که می کردند به آنها کیفر دادیم و حقا ما راست گوییم. فإن كذبوك فقل ربكم ذو رحمة واسعة ولا يرد بأسه عن القوم المجرمين. اگر تو را تکذیب کنند بگو پروردگار شما دارای رحمتی گسترده است و عذابش از گروه مجرم دفع نخواهد شد. سيقول الذين أشركوا لو شاء الله ما أشركنا ولا آباؤنا ولا حرمنا من شيء كذلك كذب الذين من قبلهم حتى ذاقوا بأسنا قل هل عندكم من علم فتخرجوه لنا إن تتبعون إلا الظن وإن أنتم إلا تخرصون. به زودی کسانی که شرک ورزیدند میگویند اگر خدا میخواست نه ما شرک می آوردیم و نه پدران ما و نه چیزی را تحریم می کردیم. کسانی که پیش از آنها بودند نیز این چنین تکذیب کردند تا آنکه طعم عذاب ما را چشیدند. بگو آیا نزد شما دانشی است که آن را برای ما آشکار سازید؟ شما فقط از پندارهای بی اساس پیروی می کنید و شما جز گزافه و دروغ نمی گویید. قل فلله الحجة البالغة فلو شاء لهداكم اجمعین. بگو دلیل رسا و قاطع از آن خداست، پس اگر میخواست همه شما را هدایت میکرد. قل هلم شهداءكم الذين يشهدون أن الله حرم هذا فإن شهدوا فلا تشهد معهم ولا تتبع أهواء الذين كذبوا بآياتنا والذين لا يؤمنون بالآخرة وهم بربهم يعدلون. بگو گواهان خود را که گواهی میدهند که خداوند این را حرام کرده است بیاورید. پس اگر آنها به دروغ گواهی دهند تو با آنان گواهی نده و از هوا و هوس کسانی که آیات ما را تکذیب کردند و کسانی که به آخرت ایمان ندارند و بتها را با خداوند برابر و شریک قرار میدهند پیروی مکن. قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا
ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون. بگو بیایید آنچه را پروردگارتان بر شما حرام کرده است برایتان بخوانم، آنکه چیزی را شریک او قرار ندهید و به پدر و مادر نیکی کنید و فرزندانتان را از بیم فقر نکشید. ما شما و آنها را روزی می دهیم و به کارهای زشت و ناشایست آنچه آشکار باشد یا پنهان نزدیک نشوید و کسی را که خداوند کشتنش را حرام کرده است جز به حق نکشید. این چیزی است که خداوند شما را به آن سفارش نموده است، باشد که خرد ورزید. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا الكيل والميزان بالقسط لا نكلف نفسا إلا وسعها وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى وبعهد الله أوفوا ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون. مال یتیم نزدیک نشوید مگر به نیکوترین وجهی که برای اصلاح باشد تا به سن رشد خود برسد و حق پیمانه و وزن را به عدالت ادا کنید. ما هیچ کس را جز به اندازه توانش تکلیف نمی کنیم و هرگاه سخنگویید یادآوری کنید و یا شهادت می دهید پس عدالت را رعایت کنید، حتی اگر در مورد نزدیکان شما بوده باشد، و به عهد و پیمان خدا وفا کنید. این چیزی است که خداوند شما را به آن سفارش نموده است تا متذکر شوید. وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. و این راه مستقیم من است، پس از آن پیروی کنید و از راه های پراکنده پیروی نکنید که شما را از راه خدا دور می کند. این چیزی است که خداوند شما را به آن سفارش نموده است، شاید پرهیزگار شوید. ثم آتينا موسى الكتاب تماما على الذي أحسن وتفصيلا لكل شيء وهدى ورحمة لعلهم بلقاء ربهم يؤمنون. سپس به موسی کتاب آسمانی دادیم تا نعمت خود را بر کسی که نیکوکار بوده تمام و کامل کنیم و همه چیز را به تفصیل بیان کردیم و آن را مایه هدایت و رحمت قرار دادیم، شاید به لقای پروردگارشان ایمان بیاورند. وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون. به این قرآن کتابی است پربرکت که ما نازل کردیم، از آن پیروی کنید و پرهیزگار باشید تا مورد رحمت قرار گیرید. أن تقولوا إنما أنزل
الكتاب على طائفتين من قبلنا وإن كنا عن دراستهم لغافلين. تا نگویید کتاب آسمانی تنها بر دو طایفه پیش از ما نازل شده بود و ما از خواندن و آموختن آنها بیخبر بودیم. أو تقولوا لو أنا أنزل علينا الكتاب لكنا أهدى منهم فقد جاءكم بينة من ربكم وهدى ورحمة فمن أظلم ممن كذب بآيات الله وصدف عنها سنجزي الذين يصدفون عن آياتنا سوء العذاب بما كانوا يصدفون. یا بگویید اگر کتاب آسمانی بر ما نازل میشد از آنها راه یافته تر بودیم. مسلماً از جانب پروردگارتان دلیل روشن و هدایت و رحمت برای شما آمده است. پس چه کسی ستمکارتر است از کسی که آیات خدا را تکذیب کند و از آن روی گرداند؟ به زودی کسانی را که از آیات ما روی میگردانند به عذابی سخت مجازات خواهیم داد. هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي ربك أو يأتي بعض آيات ربك يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا قل انتظروا إنا منتظرون. یا انتظاری جز آن دارند که فرشتگان مرگ نزدشان بیایند، یا پروردگارت خودش به سوی آنها بیاید، یا بعضی از آیات پروردگارت بیاید. روزی که بعضی از آیات پروردگارت بیاید، ایمان آوردن افرادی که قبلا ایمان نیاورده اند یا در ایمانشان عمل نیکی انجام نداده اند سودی به حال آنها نخواهد داشت. بگو منتظر باشید، بیگمان ما نیز منتظر خواهیم بود. إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء إنما أمرهم إلى الله ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون. به راستی کسانی که آیین خود را پراکنده ساختند و دست دسته شدند تو را با آنان هیچ گونه کاری نیست. کار آنها تنها با خداست، سپس آنها را از آنچه انجام میدادند آگاه میسازد. من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون. روز قیامت هر کس کار نیکی آورد پس 10 برابر آن پاداش دارد و هر کس کار بدی آورد جز بمانند آن کیفر نخواهد دید و بر آنها ستمی نخواهد شد. قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
بگو به تحقیق پروردگارم مرا به راه راست هدایت کرده است. دین درست و پابرجا دین حنیف ابراهیم حق پرست که از مشرکان نبود. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. بگو بیگمان نمازم و عبادت و قربانی من و زندگی و مرگ من همه برای خداوند پروردگار جهانیان است. لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. شریکی برای او نیست و به این مأمور شده ام و من نخستین مسلمانم. قل أغير الله أبغي ربا وهو رب كل شيء ولا تكسب كل نفس إلا عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون. بگو آیا غیر خدا پروردگاری را بجویم در حالی که او پروردگار همه چیز است و هیچ کس گناهی مرتکب نمی شود مگر آنکه به زیان خود اوست و هیچ گناهکاری بار گناه دیگری را به دوش نمی گیرد. سپس بازگشت همه شما به سوی پروردگارتان است، پس شما را از آنچه در آن اختلاف داشتید آگاه می کند. وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحیم. و او کسی است که شما را جانشینان در زمین قرار داد و درجات بعضی از شما را نسبت به بعضی دیگر برتری داد تا شما را به وسیله آنچه که به شما داده است بیازماید. مسلماً پروردگار تو زود کیفر است و همانا او آمرزنده مهربان است. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الف لام میم صاد. الف لام میم صاد. كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين. این کتابی است که بر تو نازل شده است، پس نباید در سینه‌ات از آن تنگی باشد تا به آن مردم را بیم دهی و برای مؤمنان پند و تذکری باشد. اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون. آنچه از جانب پروردگارتان بر شما نازل شده پیروی کنید و از اولیا و معبودهای دیگر جز او پیروی نکنید، چه اندک پند میپذیرید. وكم من
قرية أهلكناها فجاءها بأسنا بياتا أو هم قائلون. چه بسیار شهرها و آبادیها که آنها را نابود کردیم و عذاب ما به هنگام شب یا در هنگام خواب نیم روز به سراغشان آمد. فما كان دعواهم إذ جاءهم بأسنا إلا أن قالوا إنا كنا ظالمين. و چون عذاب ما به سراغ آنها آمد سخنی نداشتند جز اینکه گفتند بیگمان ما ستمکار بودیم. فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين. مسلما ما از کسانی که پیامبران به سوی آنها فرستاده شدند سؤال خواهیم کرد و البته از پیامبران نیز سؤال می‌کنیم. فلنقصن عليهم بعلم وما كنا غائبين. یقینا کردارشان را با علم خود برایشان بیان می‌کنیم و ما هرگز غایب نبوده ایم. والوزن يومئذ الحق فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون. وزن و سنجش اعمال در آن روز حق است، پس کسانی که کفه ترازویشان سنگین است پس آنانند که رستگارند. ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون. و کسانی که کفه ترازویشان سبک است آنان کسانی هستند که به خاطر انکار و ستمی که نسبت به آیات ما می کردند به خویش زیان رساندند. ولقد مكناكم في الأرض وجعلنا لكم فيها معايش قليلا ما تشكرون. و به راستی ما شما را در زمین اقتدار دادیم و در آن وسایل معیشت را برای شما قرار دادیم، چه اندک شکر گزاری می کنید. ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين. و به تحقیق ما شما را آفریدیم، آنگاه شما را شکل و صورت دادیم، سپس به فرشتگان گفتیم برای آدم سجده کنید، پس همه سجده کردند جز ابلیس که از سجده کنندگان نبود. قال ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين. خداوند فرمود وقتی که تو را فرمان دادم چه چیز مانع سجده کردنت شد؟ ابلیس گفت من از او بهترم، مرا از آتش آفریده ای و او را از گل. قال فاهبط منها فما يكون لك أن تتكبر فيها فاخرج إنك من الصاغرين. فرمود از آن بهشت فرود آی
که حق تو نیست که در آن تکبر ورزی. پس بیرون رو، بیشک تو از خار شدگانی. قال انظرنی الى یوم یبعثون. ابلیس گفت تا روزی که مردم برانگیخته میشوند مرا مهلت ده. قال انک من المنظرین. خداوند فرمود مسلماً تو از مهلت یافتگانی. قال فبما اغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقیم. ابلیس گفت پس به سبب آنکه مرا گمراه کردی من نیز بر سر راه مستقیم تو برای گمراه ساختن آنها در کمین می نشینم. ثم لآتینهم من بین ایدیهم ومن خلفهم وعن ایمانهم وعن شمائلهم ولا تجد اکثرهم شاکرین. سپس از پیش رویشان و از پشت سرشان و از سمت راستشان و از سمت چپشان بر آنها میتازم و بیشترشان را شکرگزار نخواهی یافت. قال اخرج منها مذءوما مدحورا لمن تبعك منهم لأملأن جهنم منكم اجمعین. خداوند فرمود از آن نکوهیده و خار بیرون رو، قطعا هر کس از آنها از تو پیروی کند جهنم را از شما همگی پر خواهم کرد. و یا آدم اسکن انت و زوجك الجنة فكلا من حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. و ای آدم تو و همسرت در بهشت ساکن شوید، پس از هر جا که خواستید بخورید و به این درخت نزدیک نشوید که از ستمکاران خواهید بود. فوسوس لهما الشيطان ليبدي لهما ما وري عنهما من سوآتهما وقال ما نهاكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين. پس شیطان آن دو را وسوسه کرد تا آنچه را از شرمگاهشان که از آنها پوشیده بود در نظرشان آشکار سازد و گفت پروردگارتان شما را از این درخت نهی نکرده است مگر به خاطر اینکه مبادا با خوردن آن فرشته شوید یا از جاودانان گردید. وقاسمهما إني لكما لمن الناصحين. و برای آن دو سوگند یاد کرد که من برای شما از خیر خواهانم. فدلاهما بغرور فلما ذاقا الشجرة بدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة وناداهما ربهما ألم أنهكما عن تلكما الشجرة وأقل لكما إن الشيطان لكما عدو مبين. پس به این ترتیب آنها را با فریب از مقام و منزلشان فرود آورد و چون از آن درخت چشیدند
شرمگاهشان بر آنها آشکار شد و شروع کردند به قرار دادن برگ درختان بهشت بر خود تا آن را بپوشانند. و پروردگارشان آنها را ندا داد: آیا شما را از آن درخت منع نکردم و به شما نگفته بودم که شیطان دشمن آشکار شماست؟ قالا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین. و گفتند: پروردگارا، ما به خود ستم کردیم و اگر ما را نیامرزی و بر ما رحم نکنی مسلماً از زیانکاران خواهیم بود. قال اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. خداوند فرمود: فرود آیید، در حالی که بعضی از شما نسبت به بعض دیگر دشمن خواهید بود و برای شما در زمین تا مدت معینی قرارگاه و بهره‌مندی خواهد بود. قال فيها تحيون وفيها تموتون ومنها تخرجون. فرمود: در آن زندگی می کنید و در آن می میرید و در رستاخیز از آن بیرون آورده خواهید شد. يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون. ای فرزندان آدم، به راستی برای شما لباسی که شرمگاهتان را می پوشاند و مایه زینت شماست نازل کردیم و لباس تقوا بهتر است. این از آیات و نشانه‌های خداوند است تا انسانها متذکر شوند. يا بني آدم لا يفتننكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة ينزع عنهما لباسهما ليريهما سوآتهما إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم إنا جعلنا الشياطين أولياء للذين لا يؤمنون. ای فرزندان آدم، شیطان شما را نفریبد چنان که پدر و مادر شما را از بهشت بیرون کرد و لباسشان را از تنشان کند تا شرمگاهشان را به آنها نشان دهد. بیگمان او و همکارانش شما را می‌بینند از جایی که شما آنها را نمی‌بینید. به راستی ما شیطانها را دوستان کسانی قرار دادیم که ایمان نمی‌آورند. وَإِذَا فَعَلُوا فَاحِشَةً قَالُوا وَجَدْنَا عَلَيْهَا آبَاءَنَا وَاللَّهُ أَمَرَنَا بِهَا قُلْ إِنَّ اللَّهَ لَا يَأْمُرُ بِالْفَحْشَاءِ أَتَقُولُونَ عَلَى اللَّهِ مَا لَا تَعْلَمُونَ. و چون کار زشتی انجام دهند گویند نیاکان خود را بر این کار یافته ایم و خداوند ما را بدان فرمان داده است. بگو خداوند هرگز به کار زشت فرمان نمی دهد. آیا چیزی را که نمی دانید به خدا نسبت می دهید؟ قل امر ربی بالقسط
وأقيموا وجوهكم عند كل مسجد وادعوه مخلصين له الدين كما بدأكم تعودون. بگو پروردگارم به عدالت فرمان داده است و نیز در هر مسجدی و به هنگام هر نمازی روی هایتان را به سوی او کنید و او را به دعا و نیایش بخوانید در حالی که دین خود را برای او خالص گردانید، همانطور که در آغاز شما را آفرید بعد از مرگ بار دیگر به سویش باز می‌گردید. فریقا هدی و فریقا حق علیهم الضلاله انهم اتخذوا الشیاطین اولیاء من دون الله ويحسبون انهم مهتدون. گروهی را هدایت نمود و گروهی دیگر گمراهی بر آنها محقق و ثابت گشت، زیرا آنها شیطانها را به جای خداوند سرپرست و دوستان خیش برگزیدند و گمان می کنند که آنان هدایت یافتند. یا بنی آدم خذوا زینتکم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا انه لا يحب المسرفین. ای فرزندان آدم، به هنگام رفتن به مسجد و در هر نمازی زینت خود را برگیرید و بخورید و بیاشامید ولی اسراف نکنید. بیگمان خداوند اسرافکاران را دوست نمی دارد. قل من حرم زینة الله التي اخرج لعباده والطیبات من الرزق قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون. بگو چه کسی لباس و زینت‌هایی را که خدا برای بندگانش پدید آورده و روزی‌های پاکیزه را حرام کرده است. بگو این چیزها در زندگی دنیا برای کسانی است که ایمان آورده اند، اگرچه کافران نیز از آنها بهره‌مند می‌شوند، اما روز قیامت خاص برای مؤمنان خواهد بود. این چنین آیات خود را برای گروهی که می‌دانند بیان می‌کنیم. قل انما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. بگو خداوند فقط کارهای زشت را چه آشکارا باشد و چه پنهان و نیز گناه و سرکشی به ناحق را حرام کرده است و اینکه چیزی را شریک خدا قرار دهید که خداوند دلیلی بر حقانیت آن نازل نکرده است و چیزی را که نمیدانید به خدا نسبت دهید حرام نموده است. ولكل أمة أجل فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. و برای هر امتی زمان و مدت معینی است، پس هنگامی که اجلشان فرا رسد نه لحظه ای از آن تأخیر کنند و نه بر آن پیشی گیرند.
يا بني آدم إما يأتينكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي فمن اتقى وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. ای فرزندان آدم، هرگاه پیامبرانی از خود شما به نزد شما بیایند که آیات مرا برای شما بخوانند، از آنها پیروی کنید. پس هر کس که پرهیزگاری کند و اعمال خود را اصلاح کند، نه ترسی بر آنهاست و نه آنان اندوهگین شوند. والذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. و کسانی که آیات ما را تکذیب کنند و در برابر آن تکبر ورزند، آنان اهل دوزخند، جاودان در آن خواهند ماند. فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته أولئك ينالهم نصيبهم من الكتاب حتى إذا جاءتهم رسلنا يتوفونهم قالوا أين ما كنتم تدعون من دون الله قالوا ضلوا عنا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين. پس چه کسی ستمکارتر است از کسی که بر خدا دروغ می‌بندد یا آیات او را تکذیب می‌کند؟ آنها نصیب و بهرهشان از کتاب به آنان میرسد تا زمانی که فرستادگان ما به سراغشان روند که جانشان را بگیرند، گویند کجایند آن چیزهایی که به جای خدا می پرستیدید؟ آنها گویند آنها نابود و گم شدند و بر زیان خود گواهی دهند که کافر بودند. قال ادخلوا في قد خلت من قبلكم من الجن والإنس في النار كلما دخلت أمة لعنت أختها حتى إذا اداركوا فيها جميعا قالت أخراهم لأولاهم ربنا هؤلاء أضلونا فآتهم عذابا ضعفا من النار قال لكل ضعف ولكن لا تعلمون. خداوند به آنان می‌فرماید در بین گروه‌هایی از جن و انس که پیش از شما گذشته اند در آتش دوزخ وارد شوید. هرگاه که گروهی وارد می‌شوند گروه دیگر را لعنت کنند تا هنگامی که همگی در آنجا به هم رسند. گروه آخر و پیروان درباره گروه اول و پیشوایان خود گویند پروردگارا اینها بودند که ما را گمراه کردند، پس عذابی دوچندان از آتش به آنان بده. خداوند می‌فرماید برای هر کدام از شما عذاب دوچندان است ولی شما نمی‌دانید.
وقالت أولاهم لأخراهم فما كان لكم علينا من فضل فذوقوا العذاب بما كنتم تكسبون. و گروه اول و پیشوایانشان به گروه آخر و پیروانشان گویند شما را بر ما هیچ برتری نیست، پس به کیفر آنچه انجام میدادید عذاب را بچشید. إن الذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها لا تفتح لهم أبواب السماء ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط وكذلك نجزي المجرمين. بیگمان کسانی که آیات ما را تکذیب کردند و در برابر آن گردن کشی و تکبر ورزیدند درهای آسمان هرگز برایشان گشوده نمی شود و به بهشت داخل نخواهند شد مگر اینکه شتر از سوراخ سوزن درآید و این چنین گناهکاران را کیفر می دهیم. لهم من جهنم مهاد ومن فوقهم غواش وكذلك نجزي الظالمين. برای آنها بستری از آتش جهنم و نیز روی آنها پوشش‌هایی از آتش جهنم است و این چنین ستمکاران را کیفر می دهیم. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لا نكلف نفسا إلا وسعها أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. و کسانی که ایمان آوردند و کارهای شایسته انجام دادند هیچ کس را جز به اندازه توانش تکلیف نمی کنیم. آنها اهل بهشت هستند و جاودانه در آن خواهند ماند. و نزعنا ما فی صدورهم من غل تجری من تحتهم الأنهار وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون. و آنچه از کینه که در سینه هایشان است برمی کنیم و از زیر درختان و مسکنهای آنها نهرها جاری است و گویند ستایش مخصوص خداوندی است که ما را به این بهشت هدایت نمود و اگر خداوند ما را هدایت نمی کرد ما هرگز راه نمی یافتیم. مسلماً فرستادگان پروردگار ما به حق آمدند و آنگاه به آنان ندا داده می شود که این بهشت را به پاداش آنچه که انجام می دادید به شما داده اند و ارث بردید. ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا قالوا نعم فأذن مؤذن بينهم اللعنة الله على الظالمين.
و اهل بهشت اهل دوزخ را صدا میزنند که آنچه را که پروردگارمان به ما وعده داده بود همه را حق یافتیم. پس آیا شما نیز آنچه را پروردگارتان به شما وعده داده بود حق یافتید؟ گویند آری. پس ندا دهنده ای در میان آنها ندا دهد که لعنت خدا بر ستمکاران باد. الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة كافرون. همان کسانی که مردم را از راه خدا باز می داشتند و آن را کج می طلبیدند و نیز آنها به آخرت کافر بودند. وبينهما حجاب وعلى الأعراف رجال يعرفون كلا بسيماهم ونادوا أصحاب الجنة أن سلام عليكم لم يدخلوها وهم يطمعون. و در میان آن دو گروه بهشتی و دوزخی حجابی است و بر اعراف مردانی هستند که هر یک از آن دو گروه را از سیما و چهرهشان میشناسند و اهل بهشت را صدا میزنند که سلام بر شما باد. اینان هرچند طمع بهشت دارند و هنوز بدان در نیامده اند. وَإِذَا صُرِفَتْ أَبْصَارُهُمْ تِلْقَاءَ أَصْحَابِ النَّارِ قَالُوا رَبَّنَا لَا تَجْعَلْنَا مَعَ الْقَوْمِ الظَّالِمِينَ. و چون چشمشان به سوی اهل دوزخ گردانده شود گویند پروردگارا ما را با گروه ستمگران قرار مده. ونادى أصحاب الأعراف رجالا يعرفونهم بسيماهم قالوا ما أغنى عنكم جمعكم وما كنتم تستكبرون. و اهل اعراف مردانی از اهل دوزخ را که از سیما و چهرهشان آنها را میشناسند صدا میزنند گویند جمعیت و مال اندوزی شما و آن سرکشی و تکبرهای شما به حالتان فایده‌ای نبخشید. أهؤلاء الذين أقسمتم لا ينالهم الله برحمة ادخلوا الجنة لا خوف عليكم ولا أنتم تحزنون. آیا اینها همان کسانی هستند که سوگند یاد می کردید که هرگز خداوند رحمتی به آنان نمی رساند؟ به آنها گفته می شود به بهشت داخل شوید، نه ترسی بر شماست و نه شما اندوهگین می شوید. ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة أن أفيضوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله قالوا إن الله حرمهما على الكافرين. و اهل دوزخ اهل بهشت را صدا میزنند که اندکی از آب یا از آنچه خداوند به شما روزی داده بر ما بریزید. آنها گویند بیگمان خداوند هر دو را بر کافران حرام کرده است.
الذين اتخذوا دينهم لهوا ولعبا وغرتهم الحياة الدنيا فاليوم ننساهم كما نسوا لقاء يومهم هذا وما كانوا بآياتنا يجحدون. آنان که دین خود را سرگرمی و بازیچه گرفتند و زندگی دنیا آنها را فریفت، پس امروز ما آنها را فراموش می کنیم همانطور که آنها دیدار چنین روزی را فراموش کردند و آنکه آیات ما را انکار می کردند. ولقد جئناهم بكتاب فصلناه على علم هدى ورحمة لقوم یؤمنون. و به تحقیق ما کتابی برای آنها آوردیم که آن را از روی دانش به تفصیل بیان کردیم که مایه هدایت و رحمت برای قومی است که ایمان می‌آورند. هل ينظرون إلا تأويله يوم يأتي تأويله يقول الذين نسوه من قبل قد جاءت رسل ربنا بالحق فهل لنا من شفعاء فيشفعوا لنا أو نرد فنعمل غير الذي كنا نعمل قد خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون. آیا آنها جز انتظار تأویلش را دارند؟ روزی که تأویلش فرا رسد کسانی که آن را پیش از این فراموش کرده بودند میگویند مسلماً فرستادگان پروردگارمان به حق آمده بودند. پس آیا امروز برای ما شفیعانی هستند که برای ما شفاعت کنند یا باز گردیم آنگاه اعمالی غیر از آنچه می کردیم انجام دهیم؟ به تحقیق آنها به خود زیان رسانیدند و معبودهایی ساختگی و آنچه دروغ می بافتند همگی از نظر آنان ناپدید و گم شد. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين. ای مردم، بیگمان پروردگار شما الله است که آسمان ها و زمین را در 6 روز آفرید، سپس بر عرش مستقر شد، شب را به روز می پوشاند که شتابان در پی آن می رود و خورشید و ماه و ستارگان را آفرید که مسخر فرمان او هستند. آگاه باشید که آفرینش و فرمان روایی از آن اوست. پربرکت است خداوندی که پروردگار جهانیان است. ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين. پروردگارتان را با تضرع و زاری و در پنهانی بخوانید، همانا او از حد در گذرندگان را دوست نمی دارد. ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين. و در زمین پس از اصلاح آن فساد نکنید
و او را با بیم و امید بخوانید. همانا رحمت خدا به نیکوکاران نزدیک است. وهو الذي يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته حتى إذا أقلت سحابا ثقالا سقناه لبلد ميت فأنزلنا به الماء فأخرجنا به من كل الثمرات كذلك نخرج الموتى لعلكم تذكرون. و او کسی است که بادها را بشارت دهنده در پیشا پیش باران رحمتش میفرستد تا هنگامی که ابرهای سنگین بار را بردارند. ما آن را به سوی شهر و سرزمینی مرده میفرستیم، سپس از آن آب را نازل میکنیم. آنگاه از آن آب از هر گونه میوه‌ای از دل خاک بیرون میآوریم. این گونه مردگان را زنده میکنیم و از قبرها بیرون میآوریم. شاید پند گیرید. والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه والذي خبث لا يخرج إلا نكدا كذلك نصرف الآيات لقوم يشكرون. سرزمین پاکیزه گیاهش به فرمان پروردگارش می روید و سرزمین ناپاک جز اندک و بی ارزش از آن نمی روید. این گونه آیات خود را برای گروهی که سپاس می گذارند گوناگون بیان می کنیم. لقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. همانا ما نوح را به سوی قومش فرستادیم. پس گفت ای قوم من، خدا را بپرستید که جز او معبودی راستین برای شما نیست. بیگمان من بر شما از عذاب روزی بزرگ می ترسم. قال الملأ من قومه إنا لنراك في ضلال مبين. اشراف و بزرگان قومش گفتند به راستی ما تو را در گمراهی آشکار می‌بینیم. قال يا قوم ليس بي ضلالة ولكني رسول من رب العالمين. گفت ای قوم من، هیچ گونه گمراهی در من نیست، بلکه من فرستاده ای از جانب پروردگار جهانیان هستم. أبلغكم رسالات ربي وأنصح لكم وأعلم من الله ما لا تعلمون. پیام‌های پروردگارم را به شما میرسانم و شما را اندرز میدهم و از شریعت خداوند چیزهایی میدانم که شما نمیدانید. او عجبتم ان جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم ولتتقوا ولعلكم ترحمون. آیا تعجب کرده اید که پندی از سوی پروردگارتان بر زبان مردی از خود شما برای شما برسد تا شما را بیم دهد و تا پرهیزگاری پیشه کنید و باشد که مشمول رحمت گردید؟
فكذبوه فأنجيناه والذين معه في الفلك وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوما عمین. پس او را تکذیب کردند. آنگاه ما او و کسانی را که با وی در کشتی بودند نجات دادیم و کسانی که آیات ما را تکذیب کردند غرق کردیم. به راستی آنها گروهی نابینا بودند. إلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون. و به سوی قوم عاد برادرشان هود را فرستادیم. گفت ای قوم من، خدا را پرستش کنید که جز او معبودی راستین برای شما نیست. آیا پرهیزگاری پیشه نمی کنید؟ قال الملأ الذين كفروا من قومه إنا لنراك في سفاهة وإنا لنظنك من الكاذبين. اشراف و بزرگان قوم او که کافر بودند گفتند بیگمان ما تو را در سفاهت میبینیم و ما مسلماً تو را از دروغگویان میپنداریم. قال يا قوم ليس بي سفاهة ولكني رسول من رب العالمين. گفت ای قوم من، هیچ گونه سفاهت و نادانی در من نیست، بلکه من فرستاده ای از جانب پروردگار جهانیان هستم. أبلغكم رسالات ربي وأنا لكم ناصح أمين. پیام های پروردگارم را به شما میرسانم و من خیرخواه امینی برای شما هستم. أو عجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد قوم نوح وزادكم في الخلق بسطة فاذكروا آلاء الله لعلكم تفلحون. آیا تعجب کرده اید که پندی از سوی پروردگارتان بر زبان مردی از خود شما برای شما برسد تا شما را بیم دهد؟ و به یاد آورید هنگامی که پس از قوم نوح شما را جانشینان آنان قرار داد و شما را در آفرینش فزونی داد. پس نعمتهای خدا را به یاد آورید شاید رستگار شوید. قالوا أجئتنا لنعبد الله وحده ونذر ما كان يعبد آباؤنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. گفتند آیا به نزد ما آمده ای که تنها خدا را عبادت کنیم و آنچه را نیاکانمان می پرستیدند رها کنیم؟ پس اگر از راستگویان هستی آنچه را از عذاب الهی به ما وعده می دهی بیاور. قال قد وقع عليكم من ربكم رجس وغضب أتجادلونني في أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما نزل الله بها من
سلطان فانتظروا إني معكم من المنتظرین. هود گفت به تحقیق عذاب و غضب از جانب پروردگارتان بر شما واقع شده و شما را فرا گرفته است. آیا با من درباره نامهایی مجادله می کنید که شما و نیاکانتان بر بت‌ها نهاده اید، در حالی که خداوند هیچ دلیل و برهانی درباره آن نازل نکرده است؟ پس شما منتظر باشید، بیگمان من نیز با شما از منتظرانم. فأنجيناه والذين معه برحمة منا وقطعنا دابر الذين كذبوا بآياتنا وما كانوا مؤمنين. پس او و کسانی را که با او بودند به رحمت و لطفی از سوی خیش نجات دادیم و ریشه کسانی که آیات ما را تکذیب کردند و از مؤمنان نبودند قطع کردیم. وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب أليم. و به سوی قوم ثمود برادرشان صالح را فرستادیم. گفت ای قوم من، خدا را بپرستید که جز او معبودی راستین برای شما نیست. همانا دلیل روشنی از سوی پروردگارتان برای شما آمده است. این ماده شتر خدا برای شما معجزه است، پس او را به حال خود واگذارید که در زمین خدا بچرد و علف بخورد و آن را آزار و آسیبی نرسانید که عذاب دردناکی شما را خواهد گرفت. واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد عاد وبوأكم في الأرض تتخذون من سهولها قصورا وتنحتون الجبال بيوتا فاذكروا آلاء الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين. یاد آورید هنگامی که شما را پس از قوم عاد جانشینان آنان قرار داد و در زمین مستقر ساخت که در دشت‌های آن قصرهایی بنا می کنید و در کوه‌ها خانه‌هایی می تراشید. پس نعمتهای خدا را به یاد آورید و در زمین به فساد و تباهی نکوشید. قال الملأ الذين استكبروا من قومه للذين استضعفوا لمن آمن منهم أتعلمون أن صالحا مرسل من ربه قالوا إنا بما أرسل به مؤمنون. اشراف و بزرگان از قوم او که گردن کشی می کردند به مستضعفان، به همان کسانی از آنان که ایمان آورده بودند گفتند آیا شما به راستی یقین دارید که صالح از طرف پروردگارش فرستاده شده است؟ آنها گفتند ما به آنچه او بدان فرستاده شده ایمان داریم.
قال الذين استكبروا إنا بالذي آمنتم به کافرون. آنان که گردن کشی می کردند گفتند ما به آنچه شما به آن ایمان آورده اید منکر و کافرین. فعقروا الناقة وعتوا عن أمر ربهم وقالوا يا صالح ائتنا بما تعدنا إن كنت من المرسلين. پس ماده شتر را پی کردند و از فرمان پروردگارشان سرباز زدند و گفتند ای صالح اگر تو از پیامبران خدا هستی آنچه را به ما وعده میدهی بیاور. فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين. آنگاه زلزله ای آنها را فرا گرفت، در نتیجه در خانه های خود از پای در آمدند. فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالة ربي ونصحت لكم ولكن لا تحبون الناصحين. پس صالح از آنها روی گردانید و گفت ای قوم من پیام پروردگارم را به شما رساندم و برای شما خیر خواهی کردم ولی شما خیرخواهان را دوست نمی دارید. ولوطا اذ قال لقومه اتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من احد من العالمین. و به یاد آورید لوط را هنگامی که به قوم خود گفت آیا کار بسیار زشتی را انجام می دهید که پیش از شما هیچ یک از جهانیان انجام نداده است؟ إنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم مسرفون. همانا شما به جای زنان با مردان شهوت میرانید، به راستی که شما قومی تجاوزکار هستید. وما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوهم من قريتكم إنهم أناس يتطهرون. و پاسخ قومش جز این نبود که گفتند اینها را از شهر و دیارتان بیرون کنید که اینها مردمی هستند که پاکیزگی می طلبند. فأنجيناه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين. پس ما او و خاندانش را نجات دادیم جز همسرش که از بازماندگان بود. و امطرنا علیهم مطرا فانظر کیف کان عاقبة المجرمین. و بارانی از سنگ بر آنها بارانیدیم که آنها را نابود ساخت، پس بنگر که سرانجام گناهکاران چگونه بود. وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم فأوفوا الكيل والميزان ولا تبخسوا
الناس أشياءهم ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها ذلكم خير لكم إن كنتم مؤمنین. و به سوی مردم مدین برادرشان شعیب را فرستادیم. گفت ای قوم من، خدا را بپرستید که جز او معبودی راستین برای شما نیست. مسلماً دلیل روشنی از طرف پروردگارتان برای شما آمده است. پس حق پیمانه و ترازو را کامل و درست ادا کنید و از اموال و چیزهای مردم را چیزی نکاهید و در زمین پس از اصلاحش فساد نکنید. اگر ایمان دارید این برای شما بهتر است. ولا تقعدوا بكل صراط توعدون وتصدون عن سبيل الله من آمن به وتبغونها عوجا واذكروا إذ كنتم قليلا فكثركم وانظروا كيف كان عاقبة المفسدين. و بر سر هر راهی ننشینید که مردم را تهدید کنید و از راه خدا کسی را که به او ایمان آورده است باز دارید و آن را کج می خواهید و به یاد آورید زمانی را که اندک بودید و او شما را بسیار گرداند و بنگرید سرانجام مفسدان چگونه بود. وَإِن كَانَ طَائِفَةٌ مِّنكُمْ آمَنُوا بِالَّذِي أُرْسِلْتُ بِهِ وَطَائِفَةٌ لَّمْ يُؤْمِنُوا فاصبروا حتى يحكم الله بيننا وهو خير الحاكمين. و اگر گروهی از شما به آنچه من به آن فرستاده شده ام ایمان آورده اند و گروهی دیگر ایمان نیاورده اند، پس صبر کنید و منتظر بمانید تا خداوند میان ما داوری کند که او بهترین داوران است.